شنی اومد کرده. از این مقام برام بگید. انشالله مادر. ساعت 5 همجوری فقط این شاخهاش اینا از این بهتر به در نمیاد یعنی نه این شاخه همون برآمدگی داره یعنی دستش مادر هر دوتا رو مگذارم از این هم که دیگه بزنین از این هم 4-5 تا بزنین اینجوری نمیشه اینا گیره این برنجه صاف شده بعد ایناش خرید یعنی گیر که همه وارد دیگه رو این نمیاد هم راسته همین میشه بعد ایناش خرید آقا دست شما در چاکر ماجد سلامت برو قیمت کار رافته نه زحمت میشه چیز نیه او هم بیشتر زحمت داره
ریختم موقعی که دست میسوزم واضح باش. چنگچه اونجا هم واسه کار دارم. کامل جناب بذار تو کنم بعد کار بکنیم. خب بذار در دهنش چیز کن. چنگچه امور پیکو من با چیز موقع بس خواست میکنم چارشاف کنم چارشاف کفکو بس خواست میکنم